یا ایها الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحده. خدا میفرماد که پرهیز داشته باشید از خدایی که همه شما را از یک نفس آفریده و لذا هیچ تفاوتی برای خدا در اصل خلقت در مورد مباحث مربوط به زنان نیست. من خدمت دوستان عرض بکنم که گاهی توی بحث احزاب تقلیل میدن موضوع زنان را به یه مواردی، مثلا اینکه خانوما به استادیوم ورود داشته باشن یا نداشته باشن. کلی هم جروبست میشه، بعد خیلی با منت و خیلی چیز میگن بله ما اجازه میدیم که ورود هم داشته باشن. یا فرض بفرمایید که چی میگن حجابانا تو مترو هستن، میگن ما تذکر میدیم، گاهی خیلی میبینن وجه شده میگن به حجابانا میگیم یه تذکر نده. و اینکه موضوع لایه حجاب و عفاف ببینید به کجا کشیده شده، هنوزم بحث هست و نهایتا سر قصه حجاب اجباری ما مشکلات داریم. اما من میخوام بگم که اصلا بحث این همایش و بحث زنان خیلی فراتر از این مباحث هست دوستان. حالا بعضی آمارها خود سرکار خانم مولوردی ارائه فرمودن که مثلا آخرین آمار ارائه شده در بحث شکاف جنسیتی عرض شود که مثلا ما 34% هستیم از 140 چند کشور، 143 هستیم. اینا هم هست ولی واقعیتش نیمی از جمعیت ایران. دوستان توجه بکنید که کمتر از 30% شاغلین زنان تشکیل میدن، کمتر از 30%. اونا بیشتر توی بحث‌های مثلا همین آموزش و پرورش، بحث‌های بیمارستانی، کادر درمانی و امثال اینا. ولی واقعیتش من یک آماری رو گرفتم که در بحث مناصب سیاسی و پست‌های سیاسی و اجتماعی مهم مثل همین شوراها، مثل مجلس، فرماندار، نمیدونم سفرا، امثال اینا به 3% نمیرسه. یعنی کل مناصب سیاسی برای زنان جمع بکنیم به 3% نمیرسه در کل ایران، در همه ایرادهای امثال شورا و مجلس و نمیدونم سفرا و امثال اینا. خب واقعا در شب خدمتتون که این وضعیت چجوری باید حل بشه. حقیقتا جمعیت حمایت از حقوق بشر زنان خب این همایش رو به کار گرفته و تاکیدشون هم این بوده که احزاب به خصوص در بحث زنان نقش ایفا بکنن. بنده به عنوان کسی که حالا سالا کار حزبی کردیم، از اول تأسیس خانه احزاب این بحث رو داشتیم، میخوام سودمندانه خدمتتون بگم که خیلی زیاد این مباحث حل نشده و پیگیری نشده. حالا ما در جمهوری اسلامی در بحث مختلف، مباحث مختلف هنوز مسئله داریم. البته در قرآن کریم تفاوت بین مرد و زن در بحث ارث آیه اومده، ولی دیگه در سایر موارد اصلا هیچ ما در قرآن کریم تفاوتی رو نمی‌بینیم. اینه بنده با قطعیت دارم عرض میکنم، با اطلاع عرض میکنم. حالا عزیزان عمودانا تشریف دارن، ممکنه در مباحث دیه، در بحث حق طلاق، قضاوت زنان، شهادت زنان، حضانت و امثال اینا بین فقها اختلاف هست، اختلافات زیادی هم هست تو بحث‌های فقهی. اما من میخوام بگم در قرآن کریم ما واقعا این مسائل رو نداریم. من خیلی روشن‌تر بگم،
واقعیتش این است که از اول پیروزی انقلاب تا حالا ما یک نفر هم کاندیدای ریاست جمهوری برای زنان نداشتیم. نه تایید بشه که بیاد توی رای بگیره. دو کاندیدا که زیاد داشتیم. بحث من این است که به رسمیت شناخته بشه و او را جزو نامزدهای انتخاباتی بالاخره به حساب بیارن. حالا آقای کج خدایی یک جایی فرمود که زنان میتونن کاندیدا بشن، همین که میگید داشتید همین زنان میتونن کاندیدا بشن، اما نظر فقهی فقهای شورای نگهبان هنوز عوض نشده. خب یعنی چی مثلا؟ بله من نه بحث این که تفاوتی که بعد در موارد دیگه گفتم تو بحث فقها هست، اما در مورد مسئله ارث اونم بالاخره فلسفه داره که بحث تعدد زوجات هم یک فلسفه داره. الان من نمیخوام مورد این جزئیات بشم، اینکه الرجال قوامون علی النساء، این مسئله قوامون رو باید تفسیر کرد و خیلی از مفسرین بحث کردن به اون تفاوتایی که از لحاظ به اصطلاح جنسیتی مربوط میشه ارجاع دادن، نه از جهات برابری حقوقی. حالا بحث زیاده، من فقط خواستم بگم که دوستان ما مشکلمون این است که در بحث موجود یا در مورد خبرگان یک نفر هم تا حالا عضو مجلس خبرگان رهبری ما نداشتیم. تو خبرگان قانون اساسی داشتیم ما اول انقلاب، ولی در بحث خبرگان رهبری یک نفر هم نداشتیم. بعد جالبه اصلا این به تغییر قانون اساسی هم ربطی نداره. قانون خبرگان رو خود خبرگان می نویسن. یا عجیبه اصلا چرا باید خودشون بنویسن؟ حالا عجیبه، ولی حداقل میتونستن این را بنویسن که میتونن خانوما. اصلا کی گفته فقط باید مجتهدین باشن تو خبرگان؟ چه دلیلی داره؟ ولی اونجا نوشتن فقط مجتهدین باید باشن. حالا زنان مجتهدی هم ما نداریم، بعد میگن آقا امتحان میگرفتیم حتما هیچکی قبول نشد. من میخوام بگم این مشکلاتی که هست دوستان توجه بکنن. بنده چون واقعا فرصت کمه نمیتونم بحث زیادی داشته باشم. تشکر میکنم از عزیزان این حزب تشکیل دادن. من فقط یه مورد، یه نامه خاطره میخوام بگم. نامه نوشتم برای حضرت آیت الله شیخ محمد یزدی که حالا بالاخره اون موقع در بحث هم رئیس قوه قضاییه بودن، یه زمانی هم شورای نگهبان بودن. من این نامه رو نوشتم چون ایشون در یک جایی به کلی صحبت کرده بود که خانوما حق مثلا نامزدی ریاست جمهوری ندارن. بعدم اومدم و یک نامه تفصیلی با استناد به این که اصلا شما این اصل 115 که میگه از میان رجال سیاسی باید انتخاب بشن، کی گفته که رجال فقط شامل مردان هست؟ خود این تفسیرش جای بحث داره. کی گفته؟ شهید بهشتی اول انقلاب همین سوال مطرح شده بود، گفت فعلا یه چیزی تصویب شده. همون موقع ایشون در مجلس خبرگان گفت در هیچ جای قرآن نداریم که زن نمیتونه رهبری یک کشوری رو به عهده بگیره. این جمله آیت الله دکتر بهشتیه. گفت در هیچ جای قرآن ما نداریم، البته تو روایات داریم که اونم جای بحثه. این تعبیر ایشون هست که تو روایات ما داریم که مثلا خانوم نباید زمان امور اجتماع رو به دست بگیره، اونم جای بحثه. لذا چرا من اونجا اومدم خیلی جالبه براتون بگم که از سوره مبارکه نور آیه ارشد خدمتتون 37
استدلال کردن که خداوند میفرماد رجال لا تلیهم تجارت ولا بیع عن ذکر الله. کلمه رجال به کار برده، میگه اصلا خرید و فروش و اینها رو از یاد خدا غافل نمیکنه. و اقام الصلاه و ایتاء الزکات یخافون یوما تتقلب فیه القلوب والابصار. خب من اونجا گفته اگر این رجال بگیم فقط مردانه است، این معنا داره اصلا این آیه؟ یعنی اکثر خریدار که الان خانم‌ها انجام میدن، یعنی همشون در حال غفلت از خدا اند و خدا رو فراموش کردن. اصلا حضرت خدیجه مگه بزرگترین تاجر صدر اسلام نبوده؟ پس او همش از خدا غافل بوده که این تجارت رو داشته انجام میداده. رجال به کار برده شده ولی شامل جنس زنان هم میشه، نه فقط مردان. آیه دیگری استدلال کردیم در سوره احزاب آیه 23 که معروف هم از شما همه شنیدید: من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله علیه فمنهم من قضی نحبه و منهم من ینتظر و ما بدلوا تبدیلا. بارها شما این آیه رو شنیدید که شأن نزولش هم به صدر اسلام برمیگرده که میگه از میان مؤمنین کسانی هستن، نباید بگیم مردانی هستن، کسانی هستن بر اساس اون عهدی که با خدا بستن عمل میکنن. یه عده‌ای رفتن، یه عده هم تو صف هستن. خب این مگر سمیه اولین شهیده اسلام نبوده؟ این در بحث اوناست دیگه، تفسیر صدر اسلام دیگه. اگر بگیم رجال فقط شامل مردان هست، اصلا خیال بکنی هیچ زنی مثلا در صدر اسلام ما شهیده نداشتیم و این هم شامل اون نمیشه. آیه دیگری که سرتون دیگه درد نیارم، آیه همین سوره احزاب آیه 40 هست که جالبه. اگر به اصطلاح دوستان مدینه مشرف شده باشن، بر سر مزار شریف پیامبر اعظم بالای این آیه اومده: ما کان محمد صلی الله علیه و آله و سلم ابا احد من رجالکم ولکن رسول الله و خاتم النبیین و کان الله بكل شیء علیم. میگه فکر نکنید که پیامبر قوم و خویش یکی از افراد شماست. نباید بگید قوم و خویش یکی از مردان شماست. تو مفهومش این میشه که یعنی اگر بگید رجال فقط جنس مردانه، یعنی پیامبر قوم و خویش یکی از مثلا نشود که فقط مردان زنان رو شامل نمیشه، در حالی که منظور این است که رجالی که اینجا به کار گرفته شده شامل زنان هم میشه. حالا من استدلال کردم، الله جناب آیت الله یزدی جوابی که به بنده دادن جالبه. اصلا به این آیات نپرداختن و فقط باز رفتن تو روایات. آقا در اونجا یه روایت اینجوریه، اون روایت اونجوریه، در حالی که روایات محل بحثه. ما هستیم اون آیات قرآن که بخوایم بحث کنیم. لذا من دوستان عزیز معتقد، البته من اعتقادم اینه، عزیزانم شاید بدونن ما دنبال بحث بزرگنگری قوم اساسی هستیم و حالا اگر انشاءالله این اتفاقی بیفته خیلی از این مسئله ما کافیه که همین اصل 115 بنویسیم رجال سیاسی تو پرانتز کوچولو هم از مردم و زنان تمام هسته، هیچ تفسیری دیگه نمیخواد. و زنان هم میتونن کمیزه باشن. حالا این که رای بیارن یا رای نیارن بحث دیگریه. ما تبعیض جنسیتی مثبت هم حتی تو حزب خودمون به کار گرفتیم که اول این تعداد باید زنان با کاندیدا بشن، بعد حالا اون دیگه دسته. لذا من عرضم این است که عزیزان این همایش تموم باسم یه چند تا اقدام جدی بکنن که جزء نتایج این همایش اگر بشه ما واقعا نشود که مطالبه بکنیم. حالا قوم اساسی که هنوز فعلا بازنگری نمیشه، مطالبه بکنیم از همین مجلس فعلی. شما چه حقی داشتید که لایه منع خشونت علیه زنان را اساساً از دستور کار خارج کنید؟ به شما چه مربوطه؟ باید اتفاقاً بیارید تو دستور و بحث بکنید. اگر میتونید واقعا نشود که دنبال این بحث دفاع از حقوق زنان باشید.
یا مثلا همین که گفتم از مجلس خبرگان درخواست بشه که قانونشون تغییر بدن و بحث‌های جدی داشته باشن در این بحث و مباحثی که واقعا داریم. ما الان تو همین لایحه حجاب و عفاف که خدا وکیلی اصلا من به نظر من آدم شرمش میاد بگه که در نظام جمهوری اسلامی یه لایحه‌ای تصویب شده خلاف اصول قانون اساسی، خلاف حقوق اساسی مردم، خلاف اینکه خیلی جاها اصلا نقض مقررات. خب بخواید واقعا میدونید علتش هم اینه که اصلا اشراف‌پنجی کردن دیگه، یعنی اینکه هیچکی نفهمه که اصلا چی میخواد تصویب بشه، یواشکی رفتن تصویب بکنن. لذا ما بخوایم این همایش این بحث‌ها رو پیگیری بکنیم و واقعا در جهت حمایت از خانم من چون مطرح شد حقوق بشر که آقای ضیاءالفقر مطرح فرمودن کاملا درست فرمودن. حرفای بی ربطی امریکایی‌ها زیاد میزنن. من این روز زور آمار گرفته از 20,000 زنی که در غزه شهید شدن 6,200 تاشون خانم، یعنی 1/3 این شهدای غزه بودن. حالا 8,000 نفر کودکان چقدر سالمندان و لذا اونهایی هم که ادعا دارن برای بحث حقوق بشر و حالا 20 آذری که گذشت در عمل کمیتشون لنگه، ولی ما مدعی بودیم که می‌خوایم اسوه همه جهان بشیم. و السلام علیکم و رحمت الله.